بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، فصل سرمای شدید زمستان است. خوب است اندولک ما برنامه توزیع جمپرها رو مثل سال گذشته شروع کردیم. امسال هم قرار است که نزدیک به 10,000 کودک جمپر بپوشانیم. در پشتر محترم جمپرها است برای اطفال و کودکایی که کارهای شاقه روی جاده و خیابان ها میکنن. شما در این پروسه شریک شوید، رای مختلف است، پیام بگذارین، ویدیو را شیر کنین و در این کمپاین با ما همکار شید. نام چی است اندولک؟ آرمین. چی معنی آرمین؟ آرمین چی معنی؟ نمیفهم. میره علی جان میگیره و جمپر تا بعد میپوشونم. آفرین، ماشاءالله. اون شکل دیگه دستم در کن. ببین اگه تنگ است که باز چینجش کنم. ما خب تنگ است یا صحیح است؟ تنگ است چینجش کنم. فکر بگم تنگ است نه؟ بکشم. البته سایزهای مختلف است. دوستان عزیز، سال گذشته ما الحمدلله نزدیک به 5,000 دانه جمپر سایزهای مختلف توزیع کردیم. این سال قرار است که انشالله اینا به 10,000 دانه نه تنها در کابل بلکه در سایر ولایت به اجرا شد. سایر ولایت اینا در اون کلیستم. این خوب است نه؟ این خوب است؟ آفرین. این خوب است نه؟ گرم. اینا خوب گرم می باشی، درست است؟ صحیح شد؟ اگه صحیح شد. پس موبایل ما بگیرم و آرمین جان ببرم. اما در ارتباط به این کودک معلومات جمع میکنم ببینم که به شکل دائمی اگر اسپانسرش کنیم. این چی است که میفروشی حبیبی؟ خستگی است؟ مادر چی کار میکنه؟ خب دوستان عزیز، خواهشن شما کلیپ با دوستانتون شریک کنین و در این کمپاین با ما همراه شوین. یک کودک بپوشانین، الله متعال ممکن است از لباس بهشت به شما بپوشانه. سلام علیکم.